جامعه مجازی داره با نسل ما چیکار میکنه؟ گلاسیا سلام. رفتیم سراغ سریال بلک میور فصل 5 قسمت 3، یعنی اسمیتریانز. یکی از قسمت‌های خوب این سریال که در مورد سوشیال مدیا و اثراتش روی زندگی ماها میخواد صحبت بکنه. بریم با هم فیلمو ببینیم. حواستون به اسپویل کامل صحنه‌های خشنش هم باشه. با شروع فیلم شخصیت اصلیمون یعنی کریس رو میبینیم که راننده تاکسی و دم یه شرکت بزرگی وایساده، انگار منتظر یه نفره. این شرکت توی لندن قرار داره و اسمش اسمیترینزه. فعالیت این شرکت مثل همین اینستاگرام و یوتیوب خودمونه، یه جامعه مجازی ساختن که حسابی مردم درگیرشن. کریس با گوشی توی برنامه‌اش یه دونه مسافر میگیره و با خوشحالی طرفو سوار میکنه. این یه زن و سریع ازش میپرسه که توی این شرکت اسمیترینز کار میکنی یا نه، و خب اون زنم میگه که نه، اومدم یه کاری دارم انجام بدم. انگار وقتی کریس اینو میشنوه خیلی ناراحت میشه و مشتاق بوده که یکی از این شرکت بیاد سوار شه. سکانس بعد کریس رو میبینیم که رفته به رستوران غذا بخوره و خب تاثیر این جامعه مجازی رو تو زندگی مردم میبینه. مردم دیگه با هم حرف نمیزنن، مدام گوشیشون رو چک میکنن و خیلی این قضیه روی مخ کریس رفته. بعد کارم میبینیم که به یه جلسه گروه درمانی میره. افراد اینجا دور هم جمع میشن و در مورد مشکلات و غم های زندگیشون صحبت میکنن. نوبت به یه زنی میرسه که میفهمیم دخترش رو از دست داده. چند ماه پیش دخترش یه دفعه جون خودش رو گرفته و هیچ پیام و نامه‌ای هم نداشت که بدونه چرا همچین کاری انجام داده، و خب ندونستن این جواب داره دیوونش میکنه. بعد این جلسه گروه درمانی هم با کریس صمیمی میشن و خلاصه شبم با هم دیگه میگذرونن. بعد تمام شدن رابطهشون، مادر پای لپتاپ میشینه که مال دخترش بوده. 3 رمز همینطوری رندوم میزنه و دفتری رو باز میکنه که انگار توش هزاران رمز وارد شد. با تعجب کریس مادر توضیح میده که دخترم خیلی توی شبکه مجازی پرسونا که همون شرکت اسپتریان ساخته فعالیت داشت. یک سال نیمه دارم تلاش میکنم رمز اکانتش رو پیدا کنم، چون مطمئنم اونجا میفهمم که چرا همچین کاریو انجام داده. هر روز 3 رمز میزنم و خب هنوز جوابی نگرفتم. این قضیه هم بیشتر کریس رو به هم میریزه. یعنی انقدر این شبکه اجتماعی تو زندگی آدم ها مهم شده که حتی بحث مرگ و زندگیشون باید از اون تو بفهمیم. روز بعد میرسه. کریس مثل همیشه میره دم شرکت اسمیترینز و منتظر یه مسافر میمونه. این بار مردی به اسم جیدن سوار میشه که خب کارمند همین شرکته. شنیدن این قضیه کریس رو خوشحال میکنه و راه میفته. توی راه هم خب جیدن همش سرش تو گوشیشه و اصلا جاده رو نمیبینه، و کریس هم الکی میگه که وسط اتوبان تصادف شده، باید از یه راه دیگه برم. جیدن هم اهمیت زیادی نمیده و بعد چند دقیقه یه رفه ماشین وامیسته. سرش رو از گوشیش میاره بالا و میبینه که کریس سمتش اسلحه گرفته و بهش دستبند میره تا خودش رو ببنده. جیدن هم خب همین کارو میکنه چون خیلی ترسیده. قسم میخوره که من فقط یه کارآموزم و هیچی از این شرکت نمیدونم، و شنیدن این کریس رو بیشتر از قبل عصبانی میکنه. شروع به داد و بیداد میکنه. فریاد میکشه که شبکه شما یا همون پرسونا زندگی مردم رو به فنا داده. هیچ کس اونو که اهمیت نمیده. همه سرشون تو گوشیشونه و حتی راننده ها به خاطرش دارن تصادف میکنن. تقصیر شماست که مردم به این جامعه های مجازی اعتیاد پیدا کردن. بعدم برای اینکه پلیس دیگه نتونه تعقیبشون کنه از ماشین پیاده میشن و کریس یه ماشین دیگه اونجا آماده کرده. جیدن خیلی میترسه و میگه من نمیتونم توی صندوق برم، چون خیلی ترس از فضای بسته دارم، و واسه همینم در آخر کریس قانع میشه که اونو رو صندلی عقب بشونه، البته به شرطی که یک گونی بکشه رو سرش. راه میافتن و خب همین اشتباه هم کار دستش میده، خاطر اینکه چند تا مامور پلیس اتفاقی جیدن رو توی صندلی عقب میبینن و دنبالشون راه میافتن. اونم که خب میبینه دیگه گیر افتاده و راهی نداره، یه رفه ماشین رو میکشونه وسط یه دشت و پیاده میشه. مامورا رو تهدید میکنه که اگه بیاید نزدیک یه گروگان دارم و جونشو میگیرم، و خب اونا هم عقب میکشن. حالا کریس نشسته توی ماشین و نمیدونه باید چی کار کنه. کریس به جیدن میگه من فقط بخوام با رئیس شرکتتون یعنی بیلی صحبت کنم. جیدن هم میخواد سریع تماس بگیره، اما خب میفهمن گوشیشو توی اون ماشین قبلی جا گذاشتن. کریس عصبانی دوباره میزنه زیر داد و فریاد، و همین لحظه هم کلی مامور پلیس از راه میرسن و محاصرش میکنن. جیدن هم که میفهمه تنها خواسته کریس صحبت با رئیس شرکت یا همون بیلیه، گوشیشو ازش میگیره و به شرکت زنگ میزنه. همه چی رو توضیح میدن، اما خب اونا اول باور نمیکنن، و در آخر کریس یه عکس در حالی که اسلحه رو سمت جیدن گرفته برای شرکت میفرسته. اونا هم خب باور میکنن، اما توضیح میدن که رئیس شرکت یا همون بیلی رفته یه سفر الان نیستش. به جای اونم با مدیر عامل شرکت تماس میگیرن و جریانو بهش میگن. اونم چون میفهمه که خیلی قضیه جدیه، تصمیم میگیره با کریس صحبت بکنه. مامورهای پلیس هم میبینیم در حال تحقیق در مورد کریسن و به محل زندگی اون رفتن. برمیگردیم پیش مدیر عامل که اونم یه تیم جمع کرده و مثل پلیسا داره در مورد کریس تحقیق میکنه تا بتونه هدفشو از این کارها تشخیص بده. بعدم زنگ میزنه به کریس و ازش میپرسه که باید چیکار کنیم که جیدن رو آزادش بکنیم. کریس هم فریاد میکشه من فقط با بیلی صحبت میکنم، نه تو.
و بعدم قطعش میکنه. مامورای پلیس هم بعد گشتن خونه از در و همسایه سوال میکنن و خب چیزهای مهمی رو در مورد کریس میفهمن. خونه‌ای که گشتن برای مادر کریس بوده، یعنی اون با مادرش زندگی میکرده. زندگی خیلی خوبی داشته، به عنوان کارمند یه شرکت آیتی بوده، تا اینکه 3 سال پیش توی تصادف نامزدش رو از دست میده. تصادف که مقصر اصلیش هم ماشین مقابل بوده. خلاصه که مذاکره کننده پلیس و مدیر عامل تماس گرفتن و حالا اونم تحقیقات که کرده رو باهاشون در اشتراک میذاره. به مامور پلیس میگه که کریس بعد اون تصادف از کار و زندگیش کلا کشید. فقط تو خونهشون بود و هیچ کاری نمیکرد تا کم کم رفت توی تاکسی رانی. از اون موقع هم همیشه داره دوروبر شرکت ما میپلکه و مسافرها رو انجام میزنه. انگار هدف چند ماهشه که یکی از افراد ما سوار ماشینش بشه. بعدم میگه کریس جزو قشری از آدماست که هوش خیلی بالایی دارن ولی خب درآمدشون کمه. اینجور آدما خیلی از شرکت‌های بزرگ کینه پیدا میکنن و میخوان یه جوری ازشون پول بتیقن. قطعاً هم کاری که کریس میکنه برای اینه که یه جوری از ما پول طلب کنه. اما مامور پلیس میگه که غیر ممکنه همچین چیزی باشه. کریس حتماً یه هدف خیلی بزرگتر داره. به نظر من میخواد یه جوری با بیلی صحبت کنه تا اونو مجبور کنه که از کارش کنار بکشه و خب شرکت به یه نفر دیگه برسه. به همین حرفم پیاده میشه و با میکروفونی که دستش فریاد میزنه تا کریس بیاد بیرون و صحبت بکنه. یکی از مامورهای پلیس هم اسلحه اسنایپش رو نشونه گرفته و خب فقط منتظرن که کریس از جیدن فاصله بگیره و بهش شلیک کنه. اما خب همونطوری که مدیر عامل گفت، کریس جزو آدمهای باهوش حساب میشه. برای همینم هم به هیچ وجه حاضر نمیشه بیاد بیرون و بعدم میگه اگه این مذاکره کننده پلیس از اینجا دور نشه، جون جیدن رو میگیرم. و خب اونم مجبور میشه که سریع از اون محل فاصله بگیره. بالاخره میریم پیش رئیس شرکت بیلی. توی یه دونه دوره درمانیه که قرار 10 روز هیچ صحبتی نکنه و انگاری میخواد به یه آرامش ذهنی برسه. مدیر عاملم که میدونه چقدر جریان جدیه و توی تمام شبکه‌های خبری دارن از این شرکت تأثیرش توی این قضیه صحبت میکنن، یه نفر رو میفرسته تا به بیلی جریانو خبر بده. اونم سریع از جاش بلند میشه و میره پای کامپیوتر تا بفهمه چی شده. به مدیر عامل زنگ میزنه و میگه من حاضرم با کریس صحبت کنم، بذارید بدونیم مشکلش چیه، شاید بتونیم حلش کنیم. اما اون که فقط به فکر پولشه میگه اصلا نباید باهاش حرف بزنیم. موقع هر اتفاقی بیفته یه اثر منفی توی سابقه ما داره و ممکنه که حتی شرکتمون هم از دست بدیم. برای همین جلوی بیلیو میگیره. برمیگردیم پیش کریس. جیدن انگار یکم بیشتر درکش کرده و اونقدر مثل قبل نمیترسه. با هم شروع به صحبت میکنن و خب وقتی صمیمی‌تر میشن کریس بهش میگه من اصلا هم الکیه، نگران نباش، آسیبی بهت نمیرسه. مامورای پلیس هم که خب دارن همه چی رو شنود میکنن جریانو میفهمن و سریع نقشه میریزن تا بهش نزدیک بشن. اما علاوه بر پلیسا یکی از آدمهای عادی هم اینو میشنوه و سریع توی همون شبکه مجازی جریانو پست میکنه و میگه که این گروگانگیر از ترش الکی بوده. کریس هم توی ماشین اتفاق گوشیشو برمیداره و همینو میخونه. سریع شیشه ماشین رو پایین میکشه، اسلحه‌اشو میبره بیرون و یه شلیک هوایی میکنه و به همه نشون میده که واقعیه. فقط اینطوری گفته بوده که جیدن ترسش بریزه و خب مامورام سریع محل دوباره فاصله میگیره. اما تک تیرانداز از همین فرصت استفاده میکنه و اولین شلیکشو انجام میده که خطا هم میره، ولی خب همین کافیه که کریس بفهمه چقدر جونش تو خطره. برای همینم سریع تماس دیگه میگیره و میگه تا 5 دقیقه دیگه اگه با بیلی صحبت نکنم کار جیدن تمومه. بیلی هم جریانو میفهمه و همچنان مدیر عامل و پلیس ها نمیذارن تماس بگیره، ولی خب اون کار خودش رو این بار انجام میده. شماره کریسو به دست میاره و بهش زنگ میزنه. همین که با هم صحبت میکنن کریس شروع به صحبت در مورد جریان زندگیش میکنه. میگه که من چند سال همه زندگیمو پای شبکه مجازی شما یا همون پرسونا گذاشتم. صبح تا شب پاش بودم و اصلا بهش معتاد شده بودم. زندگیم هم خوب بود و با نامزدم همه چی راضی بودیم تا یه روز اومدیم به مادرم که مریضم بود سر بزنیم. ولی خب اون آخرین سفرمون شد. وسط راه یه دونه نوتیفیکیشن برام اومد که از شبکه مجازی شما بود و منم که معتادش بودم سری گوشمو برداشتم و خب همین حواس پرتی کافی بود تا اون تصرف وحشتناک رخ بده. حالا میفهمیم مقصر اصلی از بین رفتن نامزدش خودش بوده، نه راننده ماشین دیگه. راننده‌ای که مستم بوده و خب واسه همین حتی پلیسا اونو مقصر جلوه میدن و خیلی راحت کریسو آزادش میکنن. اما کریس میدونه که تنها دلیل از بین رفتن زندگیش خودش بوده و این شبکه مجازی. میگه نوتیفیکیشنی که اون شب برام اومد یه لایک برای پستم بود و من به خاطر یه لایک زندگیمو نابود کردم. در همین حالم بیلی لپتاپ جلوش بازه و تیمی از شرکت که روانشناس هم هستن میخوان براش راهکار بفرستن که چه حرفایی بزنه و الکی باهاش همدردی بکنه، ولی بیلی بهشون توجهی نداره و لپتاپو میبنده. حالا واقعا دلش برای کریس سوخته. کریس میگه من ازتون میخوام که فقط توی آپدیت بعدی یه کاری بکنید تا مردم اعتیادشون به این شبکه ها کمتر شه. من میدونم که به خاطر کدنویسی شماست، به خاطر تیم اون اتاق فکرتونه که باعث شده مردم صبح و شب بیان پای این گوشی و مثل من بهش معتاد شن و زندگیشون به فنا بره.
ویلی میگه که من هدفم از اول همین بود، فقط میخواستم یه شبکه مجازی عادی بسازم، ولی کم کم انقدر پول اومد وسط که آدمای مختلف دخیل شدن و همچین چیزهایی رو توش وارد کردن. کریس میگه الکی نمیخواد این حرفا رو بزنه، میدونم تو هم مقصر بودی و فقط میخواستم باهات صحبت کنم و این درخواست رو ازت بکنم، همین الانم هم میخوام جون خودم رو بگیرم و همه چیز تموم شه. ویلی شوکه شده و میدونه که هیچ کاری از دستش بر نمیاد. کریس میگه فقط به عنوان درخواست آخر ازت میخوام که رمز شبکه مجازی یه دختر رو به مادرش بدی، همون مادری که اون اول فیلم دیدیم. تماس قطع میشه و کریس دستهای جیدن رو باز میکنه، بعدم قفل در باز میشه و بهش میگه که پیاده شو. اما خب جیدن دلش برای کریس داره میسوزه، وقتی که میدونه هدفش چیه یه دفعه حمله میکنه، میخواد اسلحه رو ازش بگیره، اما کریس هم مقابله میکنه و حالا این وسط مامورهای پلیس فکر میکنن که این کریسه که به جیدن حمله کرد و میخواد جونش رو بگیره، برای همینم به تکتیر انداز دستور میدن که شلیک کنه. ماشه چکیده میشه و اینجاست که فیلم به پایان میرسه. چیزی که خب الان دیگه نیاز به اثبات نداره، چون همه جا حرفش هستش و قطعا خودتون تو زندگیتون دیدید جامعه مجازی خیلی به سمت اعتیاد پیش رفته. منظورم این نیست که خود آدم ها میرن سمتش، منظورم اینه که شرکت های مثل یوتیوب، توییتر، فیسبوک، خیلی جاهای مختلف یه اتاق فکرایی دارن که هدف اصلیشون اعتیاد برانگیز کردن همین شبکه هاست. یعنی اصلا یه تیم جمع کردن که چیکار کنی مردم بیشتر بیان سمتش، مردم ازش دل نکنن، اصلا براش مهم نیست که ممکنه چه بلایی سر زندگی ما بیاره. نمیدونم تویی که دارین ویدیو رو میبینین چند سالته، ولی تو کشور خودمون هم اگه نگاه بکنیم، من خودم به شخصی یادم وقتی که 10 سال 12 سالم بود چقدر ارتباطای قشنگتری داشتیم با هم دیگه. خیلی وقت پیشم نمیگم، مال همین سال 2005 2006 یه نگاه به زندگی خودت بنداز، مثل اون سالها همچنان با فامیلات، با دوستات، با آشنات در ارتباطی، یا تو هم مثل خیلی های دیگه به تنهایی رو آوردی و کل وقت توی اتاقت پای گوشی یا پای کامپیوتر داری میگذرونی. وقتی آدم به اون دوره فکر میکنه میگه که چقدر افسردگی کمتر بود، چقدر کم پیش میومد ببینی رفیقت داره میگه که من چقدر تنها، هیچ کسی رو ندارم و فقط انگاری با 4 5 نفر در ارتباط باشی. انقدری دور و برت آدمای زیادی بودن که اصلا نمیدونستی با کدوم میخوای بیشتر رفت و آمد بکنی. جدا از اینکه این سوشیال مدیاها و تکنولوژی ها اومدن افسردگی رو به جامعه ما تزریق کردن، فقط در مورد کشور خودمون نمیگم، اون تو کل دنیا، جدا از این قضیه افسردگی یه تاثیر خیلی زیادی هم توی جریان مادیگرایی داشتن. اینکه الان آدم ها توی اینترنت، توی گوشیشون، توی اینستاگرام چیزایی رو میبینن که دلشون میخواد و خیلی از حد توانشون بیشتره، اما این باعث میشه جلوی خواستشون وایسن، میان حتی کل داراییشون هم خرج میکنن تا بتونن به اون وسیله دست پیدا کنن. در کل فیلم دقیقاً همین پیام داره ما نمایش داده میشه. شخصیت اصلی ما کریس به خاطر همین جامعه مجازیه، به خاطر همین اعتیادی که این شبکه‌ها برای ساخته بودن، بزرگترین دارایی‌های خودش یعنی نامزد خودش و حتی مادرش هم انگار از دست داد. تاثیر مستقیم هم بود، یعنی نوتیفیکیشنی که اومد این اتفاق افتادش. و خب چرا انقدر برای کریس مهم بود که گوشیشو همون لحظه که نوتیف اومد چک بکنه؟ به خاطر همون اعتیادی که به جامعه مجازی پیدا کرده. دیگه تا الان قطعاً فهمیدید بلک میرور میاد قسمت‌های منفی و چیزهای بد تکنولوژی یا جامعه آنلاین به ما نشون میده تا بفهمیم که چقدر زندگیمون داره به خاطر اونا از بین میره و تا چقدر ممکنه پیش بره. حالت یه زنگ خطره که حواستون باشه داریم به کجا میریم. امیدوارم خوشتون اومده باشه، پیشنهادتون رو بنویسید. دوستتون دارم. لایک، کامنت، سابیارتون نره. دوستتونم. گلسی.